بختیار افتادیم و این ساعت دهانی بندگی کردن خداوند توش جنت بگرداند. از بیماری دل راز میکشید، بیماری قند داشتن. با امروز که بختیار بودک 33 سال برادری بچون برابر بودیم، حالت میکردیم کار میکردیم. با خدا یک قناتم شکسته شد. میرم چیکار انسان برادر بزرگ بودن، دست بخیر بدم یا انسان موفق بدم. بعد یه جور کاری بسو درجه عالی بودن که هر یک نمایش شده اول یک نیم ساعت قریب فقط درباره تینگی و امانی وحدت در پخچه یک دلی گپ میزدن. بعدم درم آسایشگاه شامبری مزه است که یک ساعت جاد برآمد کرد. رو برآمد کرد که برآمد به اون جای چی میگن گریمی یک گفت مزه نیست. نوروزی برادر محبت است دل میسوزه دیگه. در خورده در اون بالای همی میزایی که میشینیم در افتکی خوش کردن. ما اومدم بالای سر با دختر اومدن. چی گپ شد تو کل کردن چند تا davleni past پیشور خیلی پس بودن. این دویم davleniش بلند که بود دوروی برای davleni پست کردن میخورد. این davleni خودش فشار پست دو تا دوری با فشار پست میخوره بود. اصلا میگیریم که یک بار با پست میشتم. خیلی خدا گفت خلاص گپ آخرام باش سه گپ گفت سه گپ گفت. نفس نمیرسد نفس نمیرسد نفس نمیرسد. خیلی گفت خب نمی‌شه که بگید که صدا دستش که خیلی ازت بیزه با گفت که خیلی کرد تمام کرد. من نفهمیدم خیلی مردم. یک هفته پیش باز خونجان اومدم گفت ای جبری ما روز میریم وزارت فرهنگ گفت پیشنهاد میکنیم 60 ساله شدم خیلی گفت اون عنوان ما بتاکی ما هیچ عنوان ندارم. دو دختر داره نبیره داره بچهش یکم کورس میخونن نیت این خانه دار کنیش بود. گفت همین آرزو ما میکنم بچه ما یک بار خانه دار کنم و بعد اونجا کار بمونم بخونم بچه داناه و بعد توکلم به خدا.